Always beginning with the name of Allah, the most compassionate and most merciful. Dear respected students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wishing you that everyone is having a great and pleasant moment of life. Be healthy, stay blessed and happy always. I'm glad to be here once again for lecture number 17 of the business ethics regarding the topics of air pollutions. In the last lecture we discussed about the major source of the air pollutions and as well as the impacts on the health of humans. So what constituents or what components of the air pollutant that present in the air cause a health problem we already discussed. Now we are talking about that what are the main causes of the air pollutions, how it is caused and why it is caused. We are talking about the major causes of air pollutions. که ما در مورد ایر پولوشن یا هوا کثافت آلودگی هوا در لکچری که 16 ما یادآور شدیم که بزرگترین منابع آلودگی هوا چی هستند؟ مثلا کربن مونوکساید، سلفر دی اکساید، نایتروژن اکساید و همین قسم پارتیکولیت ماترز. انواع دیگرش ما در اوجا یادآور شدیم که او باعث این میشد که هوا را کثیف میساخت. بازو کثیف بودن هوا توسط انسانها، حیوانات و نباتات تنفس میشد. بالاخره یک تکلیف نه، یک تکلیف به انسان پیدا میکرد، به حیوان و به محیط پیدا میکرد. همین قسم ما میگیم که علتشان چی بوده و علتشان چی است که هوا کثیف و آلوده میشود. در مورد اسباب آلودگی هوا گپ میزنیم. So what are the causes of air pollutions? Air pollution can result from both humans and natural actions. Natural events that pollute the air includes forest fires, volcanic eruptions, wind erosions, pollen dispersals, evaporation of organic compounds, and natural radioactivity. Pollution from natural occurrence is not very often human activity that result in air pollutions, which includes, as in the following we will be discussing about. اسباب آلودگی هوا چی هستند؟ چرا هوا آلوده می شود؟ از نتیجه خود طبیعت بعض اوقات و همچنان که در انسان هم داخل باشد، انسان هم باعثی می شد که هوا را از آلوده بسازد و این بعد خود عکس العمل‌های طبیعی هم باعث آلودگی هوا می شود. این که هوای طبیعی ما شما در واقعیتی که هوا را کثیف می سازد، مثلا میگیم فورست فایر، آتش سوزانی جنگل ها و درخت ها هستند. volcanic eruptions آتش فشان است. wind erosion همه قسم بادهای متضرر هستند. pollen dispersion and evaporation of organic compounds and natural radioactivities. همه باعث آلودگی هوا می شود که ما اینجا از هر کدامش در اینجا ما یادآور میشیم. اول مثلا emission from industries and manufacturing activities، خود استخراج یا تخریج مواد فضوله و موادی که بیکار هستند، مثلا در صنعت و در فعالیت‌های تولیدی ما شما که از این طریق هوا کثیف می شود. چرا ما به خاطر که فعالیت‌های اقتصادی خود انجام میدیم، ما می‌خوایم یک چیز را تولید بکنیم، به بازار عرضه بکنیم، در مقابلش ما تجارت بکنیم و تجارت ما پول به دست بیاریم. به خاطر این که ما زنده مانیم به این خاطر ما به فعالیت‌های اقتصادی ضرورت داریم. در اینجا بعضی اوقات اگر وقتی که ما این هدف را به دست میاریم و این هدف بالای خاطر این هدف کار میکنیم، در اینجا ما یک نوع مشکلات دیگر به میان میاریم که محیط را کثیف میسازیم توسط اینمی کارخانجات و ادارات دیگری که تولیدی هستند. طوری که شما ببینید اینجا عکس هستند، این عکس manufacturing activity صورت میگیره. در اینجا مدود و هوایش که هستند میره و
توسط یک نلکه که ما چیمنی برش میگیم، هوا از اونجا از دودکش بیرون میرود و میره در یک فضای آزاد، یک محیط آزاد که محیط را آلوده می سازد. بالاخره این باعث می شود که وقتی که ما تنفس میکنیم امین چیزایی که در هوا توسط چیمنی به هوا رفته، گازات و کربن مونوکساید و کربن دی اکساید و مختلف انواع دیگری که هستند به هوا می رود، پس انسان را پس تنفس می کند که در مقابل و همراه مشکلات گوناگون تنفسی باز مواجه می شود. خو این عکس همو در بخش صنعت مسیحی معنا از این عکس ای هستند اگر ما کوشش میکنیم که فعالیت اقتصادی خود را پیش میبریم، به معنی این که ما یک زندگی معتدل و بهترین داشته باشیم، ما باید و زنده مانیم در جامعه، ما باید فعالیت اقتصادی داشته باشیم. به خاطر ما باید اصول قوانین محیط زیست که هست قوانین دیگری به خاطر این پاکداری و نگهداری محیط زیست که جور شده ما برو مراعات بکنیم. کارخانجات ما یا جایی که در اوجا مثلا یک چیز تولیدی باشه، تولید میشود، در ساحاتی وجود داشته باشد که خانه بودباش و زندگی مردم در اوجا کم باشد، به خاطری که اگر ما در داخل شهر و در جای دیگر که در اوجا بودباش انسان‌ها ازدحام باشد، کارخانجات را ایجاد میکنیم، طبعا امو هوا کثیف میشه، زمین کثیف میشه، آب کثیف میشه، بازی بالاخره این میشه که ما امرای مشکلات زیادی گرفتار میشیم. خب این خاطر میگیم که ما باید بزنس بکنیم. بزنس حق هر انسان هستند، بزنس کردن حق شرعی و اجتماعی و فردی و اجتماعی یک شخصی هستند، هیچ کس از بزنس کردن کسی را مانع کردن نمیتونه. ولی در ضمن این باید هم ما در نظر بگیریم که ما چقدر مفید برای جامعه هستیم، این را هم باید در نظر بگیریم. Burning fossil fuels after the industrial age, transportation has become a key part of our life. Cars and heavy-duty trucks, trains, shipping vessels, and airplanes all burn lots of fossil fuels to work. Emission from automobile engine contain both primary and secondary pollutants. ببینید از موتورهای باربری، از خیل، از کشتی‌هایی که اموال انتقال می‌کند، از طیاره که آواز مواد سون استفاده می‌کند، بازو توسط امیشن از موتورها با هوا پس تبخیر می شود و هوا را کثیف می سازد. اونمو هوا پس انسان ها را تنفس می کند، بالاخره امراض تنفسی و به انسان پیدا می شود که خوری بعد از عصر صنعتی وقتی که ترانسپورت بسیار زیاد شد، ترانسپورت در زندگی ما شما بخش زندگی ما شما شد، پس اینمی موتورها و لاری ها و طیاره ها باعث این شد که یک نوع مشکلاتی را ایجاد بکند که این مشکلات باعثی می شود که محیط را آلوده می سازد. پس عموم محیطی که آلوده ساخته ما دو تنفس کردن نمی توانیم با شکل درست اگر بکنیم، ما همراه مشکلات زیادی ایجاد می شود، بالاخره ما یک مشکلی مواجه می شیم که مشکل تنفسی می باشد. همین قسم household and farming chemicals, crop dusting, fumigating homes, household cleaning products or painting supplies over the current insects, over-the-counter insects, pest killer, fertilizer, dust emit harmful chemical into the air and cause pollution. So in many cases when we use these chemical at home or office with or little ventilations, we may fall ill if we breathe them. به خاطر ما از موادهای مختلفی که در خانه و در دفتر از استفاده میکنیم، اگر این با هوا همین چیزایی که ما از استفاده میکنیم، مثلا بعضی دواهایی که با حشره‌کش هستند، بعضی دواهایی که خزنده میکشد، خزنده کش هستند، این فرتیلایزرها که هستند یک نوع مواد کیمیایی از این با هوا تبخیر می شود، پس هوا را کثیف می سازد. باز نمو هوا ما شما تنفس می کنیم، در مقابلش باز ما هیچ عکس العمل را نشان دادن نمی توانیم، بالاخره ما به یک دوچار مشکل تنفسی میشیم، بالاخره ما با یک مشکل کلان خود مواجه میکنیم. به خاطر ما باید توجه بکنیم به فعالیت‌های کار خانگی خود که در کار خود فامیل و کار خانه ما چی کاری انجام میگن به خاطر نگاه کردن محیط. همین قسم
what are the effects of air pollutions. خود air pollution چی تاثیرات خاصی را دارد برای محیط. Chemical reaction involving air pollution can create acidic compounds which can cause harm to vegetation and buildings. خود همی air pollutants باعث این می شود که در زراعت و در کارهای دیگری بسیار برای ما شما غیر مفید به حساب می رود، بخاطر مفید نمی باشد که باعث زیاد مشکلات ایجاد می کند، زراعت ما از بین می برد. Sometimes when an air pollutant such as sulfuric acid combined with the water droplet that makes up clouds, the water droplets become acidic, forming acid rain. When acid rain falls over an area, it can kill trees and harms animal, fish and other wildlife. همین قسم سلفوریک اسید که هستن وقتی که همراه قطره های آب دیگر یک جای شد، ابر جور میشه. از ابر که از قطره های آب با شکل تیزابی که از او باز بارش جور میشه پایین به زمین میآید و این بارش تیزابی باز بالای حیوانات و نباتات و درختها موضع خاصی ضرر برشان دارد، یک ضرر خاص برشان میرساند که ما باز نمیتونیم حتی انسان نه ولی حیوان، نبات و خود ماهی و کسانی دیگری وحشی باعث این می شود که از این تاثیراتش به بر نمیماند و بالایش تاثیر میکند. Acid rain destroy the leaves of plants. خودی بارش تیزابی که هستند همو برگهای یک نبات را خراب میکند، از بین میبرد. When acid rain infiltrate into soil, it changes the chemistry of the soil, making it unfit for many living things that rely on soil as a habit of nutrition. Acid rain also changes the chemistry of the lakes and streams that the rainwater flow into, harming fish and other aquatic lives. Mainly it do affects many things in the human environment. It's causing a lot of problem, so we have to be careful about this as well, that we have to properly maintain the environment clean for our own sakes. Like for example, you see here, this might be a company which is emitting some of the sulfur dioxide. It goes to the sky, and this is for example cloud. آب قطره های آب دیگه دیجا یک جای میشه سلفر دی اکساید مثل بارش واری، پس امی میای بالای نباتات و حیوانات و هر چیزی که در زیرش باشد که از نمو باز باعثی میشه که هم زراعت را از بین میبره، هم آب را کثیف میکند و هم خود درخت ها را کثیف میکند، از بین میبرد که همو تاثیرات اسید رین هستند. ولی دیگر نقطه که است به نام electrification هستند. Rain can carry and deposit the nitrogen and some pollutants on river and soils. توسط آب باران میتوانیم ما بعضی از ذره‌های نیتروژن و ذرات دیگر pollutants از آب و زمین را ما انتقال بده، یعنی باران. This will adversely affect the nutrients in the soil and water bodies که بازی به شکل غیر جانبدارانه یک خاص ضرر میرسانه به خود زمین، خاک و هم به آب را. This can result in algae که در نتیجهش الجی پیدا میشه. الجی یک نوع سبز نوعیت سبز هستند که بالای در آب پیدا میشه with growth in lakes and water bodies and make condition for other living harmful که باز نمی الجی در خود آب نشت و نمو میکند، در جهیل و در جای دیگری که آب ایستاده باشد بالاخره شرایطی را با موجودات دیگر بسیار دشوار میسازد. Ground level ozone chemical reactions including air pollutant create a poisonous gas. Ozone can affect people health and can damage vegetation types and some animal life too. So this is all about this topic is regarding how the air pollution is affecting the human, animal and plant lives. So three different sources. The same is particulate matter. So what is particulate matters? Air pollutants can be in form of particulate matters which can be very harmful to our health.
The level of effector usually depends on the length of time of exposure as well as the kind and concentration of chemicals and particles exposed to the short-term effects includes irritation to the eye, nose and throats and upper respiratory infection such as bronchitis and pneumonia. So this is all caused due to the particulate matter that exists in the short term as well. In the short term it causes so many problems of throat and nose and eye and irritation of eye and upper respiratory infection, bronchitis and pneumonia, خرس بغل، التهاب ششها، انتانات سیستم تنفسی، مشکل گلون، مشکل بینی، آبش حساسیت چشم که هستند، تاثیرات کوتاه مدت پارتیکولیت ماتر هستند که خود باعث این میشود که انسان و حیوان و همه چیزهای دیگر را متضرر میسازد. پس ما به این چیزها بسیار به نظر بگیریم که هیچ انسانی ما در حالتی که ما تجارت میکنیم از نزد خداوند ما سوال میشه، ما باید این چیزها را در نظر گرفته و زندگی خود را به پیش ببریم تا به هیچ انسانی ضرر و آسیب نرسانیم. اگر ما این عمل را انجام دادیم، خدا نخواسته که عملی که در اوجا هیچ چیز مثلا به شکل درست ما انجام ندیم، بالاخره ما از نزد خداوند گناهگار میشیم. خب ما کوشش میکنیم که از هر لحاظی باشه، از هر رای باشه، محیطی بهترین را سازگار بسازیم با فامیل، اعضای فامیل و محیط ما یک رول مفید انجام بکنیم در محیط تا که به دیگران فایده برسه. At the same time, other includes headache, nausea and allergic reactions that polish the short-term effects. تاثیرات دیگری بسیار کوتاه مدتی که هستند خودی سردردی هستند، دلبدی هستند، عکس العمل حساسیتی هستند که این توسط بعضی از دواهایی که ما امروز از او یادآور شدیم این باعث زیاد مشکلات صحت انسانی می شود. ما باید کوشش کنیم که محیط را آلوده نسازیم. Short term air pollution can aggravate the medical condition of individual with asthma and emphysema. اما آلودگی هوا می تواند تشدید بکند حالت شرایط طبی ما شما که حتی منجر به نفس تنگی ما شما شود و همچنان امفیزیما صورت بگیرد که باعث تنفسی سیستم تنفسی زیر حمله خود قرار می‌دهد از لحاظی که هوای ما کثیف باشد. long term health effects ولی تاثیرات دراز مدت هم دارد. تاثیرات دراز مدت صحی ما شما include chronic respiratory disease، یک مشکلات مزمنی سیستم تنفسی را پیدا می‌کند، لنگ کانسر، سرطان کانسر ششها پیدا می‌کند، هارت دیزیز، امراض قلب پیدا می‌کند، even damage to the brain، حتی دماغ ما خراب می‌شود. nerves، liver، جگر و کدنی یا خودی کدنی یا گرده. A continual exposure to air pollutant affect the lungs of growing children and may aggravate or complicate medical condition in the elderly as well. خو ما باید کوشش کنیم که از این نوع مشکلاتی که باعث کثیف بودن هوا می شود، بازنمو کثیف بودن هوا باعث تاکه انسان هر روز در روز است تماس هستند بالای تحقیق صورت گرفته باشد که بالاخره ما با این مسئله بفهمیم که تا چی حدی تا چی اندازه کار شده به خاطر محیط. ما باید محیط را نگهداری بکنیم. چرا نگهداری کنیم محیط را؟ به خاطر که یک وظیفه اسلامی و شرعی و وجدانی ما شما هستند که محیط را خود نگاه بکنیم. در جایی که انسان است اونجا مباد، مثل جایی که انسان نباشه جای مباد نمیشه. همین خاطر ما باید همه مسلمانان کار کنیم به خاطر به دست آوردن یک هدف خاص تا ما بتوانیم به مردم شریف افغانستان خدمت شود، محیطشان صاف و سطره نگاه شود و شفافیت وجود داشته باشد. این بود درس امروزی. ما خداوند میکند که شما یک چیز را درس امروزی یاد گرفته باشین تا به درس بعدی شما را تا بالای خداوند میسپاریم. الله حافظ. wish you all the best.